ذکر را فکرین خو ببینین خو ما و شما صحیح است یکی از دیولپر صحیح است دیولپر مینو کالکولیتر جور کریم یکی توسط چی جور کریم توسط ماکرو جور کریم صحیح است توسط ماکرو و دیگه توسط چی جور کریم توسط بटन کماند بटन صحیح است امروز یک دیگر رقم کالکولیتر میخوانیم که او چطور جور میشه ببینین خو ما همین جمع صحیح است ایرا کلیک کو وقتی که ایرا کلیک کردی همین جا مایکروسافت اینجا ایرا انتخاب کو مایکروسافت فارم مایکروسافت فارم تکست بک باز همین جا ایرا کش صحیح است ایرا کش کردی باز همین جا بالا امی آپشن کلیک کو ام صحیح است ام صحیح است ایرا کش صحیح است باز هم اینجا بیا ایرا کش صحیح است رازا رانا نوزا شاګردانو ته مټولو ته ویډیو ستاو خو دلا او ټال کې والله استاد خو کار اتوري استاد دې مزه رازا صحیح ده صحیح خو ته اینجا فهمیدین صحیح ایرکش صحیح است فهمیدین څه شوی دا څه نوم دی استاد فریده تر دې پوه شوې کنه تا خو زه تاسو سره کومک کوم اکسل کې او راځم شاګردانو ته درس ورکوم استاد خو پلار مې ان سره تر اسلام آباد دا اوس وګوره هغه مریض و تکلیف چې صحیح پرون خلکو ته مې کیسه وکړه هوټل کې داسې وګاډله زه دې ونه لیدم بس پکې تاو راتاوې دي هغوی موږ ته ویډیو وښایم صحیح ده ته ایره پاک صحیح باز هم میگه بیا گپ شروع شد نه ته پکې عاجز یې خدا چې ستا نوم خراب شوی ګوره تر دې پوه شو هغه دا ګوره کم کار نه کوي صحیح ده این کدام نتیجه نمیتم ما با شما گفتم مثل صحیح است ما شما صحیح است نام رو مشترک کردیم که بی کلیک میکنیم بی چی میشه بولت میشه نه بی آل یک وظیفه میتیم این خود شما چه مایکروسافت برایت کار آسان کرده فارمت پینتر کار میکنی یا هر پیش هر کماند نیست کلان یک کود است صحیح است کود است آلی ما میم همین جا بیا رائٹ کلیک کو صحیح وقتی که رائٹ کلیک کردی همین جا بیا پراپرتیز دا پراپرتی نام ای بطن چی است ذکر الله نام بटन چی است टेक्स्ट बॉक्स چی टेक्स्ट बॉक्स 1 و نام بटन چی است نام بटन چی است آفرین صحیح است بیا کنترل سی از این کاپی بگی صحیح است یا که کاپی گرفتی باز همینجا بیا همین بटन نیست من میگم وقتی که در टेक्स्ट बॉक्स 1 خط نمشته کردم و در टेक्स्ट बॉक्स 2 خط نمشته کردم عدد مطلب خط مطلب عدد نمشته کردم باز وقتی که بالای بटन کلیک کردم صحیح است بटन کلیک کردم در کدام टेक्स्ट बॉक्स مسیج به ما نشان بده آفرین فقط میگه برش علی دا کوड ذکر میکنم بیا همینجا بیا صحیح است کلیک کو डबल صحیح است وقتی که डबल کلیک کردی टेक्स्ट बॉक्स 3 डॉट टेक्स्ट دو टेक्स्ट نشان بده مساوی VAL
ویلیو کو شروع टेक्स्ट बॉक्स 1 डॉट ची डॉट टेक्स्ट काउस बस्ता जमा बस चिर खो ए टेक्स्ट बॉक्स 3 डॉट टेक्स्ट मसावी VAL वैल्यू काउ शुरू टेक्स्ट बॉक्स 1 डॉट ची डॉट टेक्स्ट काउस बस्ता जमा काउ शुरू टेक्स्ट बॉक्स 2 डॉट टेक्स्ट ची माना सही है अजीम ए इरेटर सही है فهمیدید ما میگم وقتی که در تکست باکس 1 خط نوشته کردم و در تکست باکس 2 خط نوشته کردم و بتن کلیک کردم کمان بتن کلیک کردم باز ایرا همراه ای جمع کو وقتی که جمع کردی باز در کدام تکست نشان بده آفرین فقط 3 باز می جا از این کپی بگه सही है ए कॉपी कंट्रोल सी व डबल क्लिक को ए इरम डबल कंट्रोल वी सही है अजी कॉपी में गिरम ए इरा कॉपी कंट्रोल सी सही है व हमें जब ए इरा कंट्रोल वी को सही है इरा फकत मनफी को मनफी बहुत हमें जब ए डबल क्लिक को इरा कंट्रोल वी को ए इरा ज़रब सही है ज़रब का दी बहुत हमें जब ए डबल क्लिक को इरा कंट्रोल वी को و ایرا تقسیم صحیح است وقتی که تقسیم کردی باز می جا ای بتن وقتی که بالا امی بتن کلیک کردم اگر اونجا خط نوشته باشه او را چی کو پاک کنه امی جا टेक्स्ट बॉक्स 3 صحیح است انتر کو صحیح است دو کوتیشن پاک کردن صحیح است امی جا ایرا و امی جا ایرا کنترل وی کو و ایرا کنترل وی کو وقتی کنترل وی کردیم ایرا چی ایرا دو صحیح است و ایرا یک सही है व आमी जब बोले आमी सही इरा उसको वक्त की उस करे सही है तो कैलकुलेटर बड़ा जोर करम क्यों देखा कैलकुलेटर अगर कम आदत जम में करी स्टक एक सही है मनफी ज़रब तकसीम व क्लियर ची कार में कर क्लियर पाओ सही है बाज़ आमी जब इरा ज़ख़ीरा पे फाइल सेव सही है و همی جبیا در چی ذخیره میکنی؟ آفرین مکرو و همی جبیا سیمپل صحیح سیمپل کالکولیتور صحیح ایرا سیف کردی باز همی جبیا ایرا بسته وقتی که ایرا بسته کردی صحیح با نام سیمپل کالکولیتور صحیح کلیک این مسیج میده وقتی که مسیج داد ای عدد نوشته کردی ای عدد کلیک جمع منفی ضرب تقسیم او کلیر چی کار میکنه یا بار مشکل کوئی پیش بلم جوڑ زبست دا چی؟ دا خود کامپیوتر چرا کم؟ دا کجا؟ خو باز بخی ای خواهی گنگس میشن صحیح است فهمیده داخل باید مکمل میره جور میکنم صحیح است خو بازم ای اون افراد که مثلا کسی کامپیوتر ساینس میخوانه صحیح است اینجا نمشته میکنم نوت پد کامپیوتر ساینس میخوانه صحیح است باید صحیح است اول ای پروگرام بخوانه سی پلاس پلاس صحیح است امی بخش کامپیوتر ساینس تا 8م سمستر امی سی پلاس پلاس میشه 8م سمستر نه تا ما خدا پانتون کی بودم تا سمستر 6 امی سی پلاس پلاس است ایرا که باز خان دی صحیح است بازی چیزا را میفهمی کی چی است با سی پلاس پلاس از جاوا پروگرام است صحیح است از کامپیوتر ساینس باز یک سال نیست تمی پانتون وقت یک سال باز سعی که خوب باز علی خوب اینجا مکمل کار میکنه مثلا هم بخش پروگرامینگ درس میده صحیح است پروگرامینگ هم بخش نتورک درس میده هم بخش دیتابیس باز یک سال یک رشته را میخوانی مثلا یا پروگرامینگ انتخاب میکنی یا دیتابیس انتخاب میکنی یا نتورک انتخاب میکنی باز خو با شرط که سی پلاس پلاس و این پروگرام ها را یاد داشته باشی باید کانسپت باز صحیح است اون چیزا علی درس شما نیست همی تو اضافه کار کردیم صحیح است برای یا جور کنم برایت جور میکنم مشکل نیست